درود بر همه عزیزان، خوش اومدید به کانالم. من لطفاً بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این گل سر بسیار زیبا رو داشته باشیم. بافتش بسیار راحته، همراه من باش، با هم ببافیمش. کلید سابسکرایب هم فعال کن. کلی آموزش رایگان داخل پیجم دارم. حتما هم اگر از پست خوشت اومد لایکش کن، به هم انرژی بده. و اینکه من کانال اینستامم میذارم، اگر دوست داشتی که در اینستام با من در ارتباط باشی میتونی اونجا هم منو فالو داشته باشی. بریم با هم بی معطلی ببافیمش. برای بافت کش مو ما یه دونه کش نیاز داریم و قلاب شماره 3، یعنی متناسب با ضخامت کانوا. شما سعی کنید از کانواهایی که کتان هستن استفاده بکنید. میام یه گره میزنم، به این شکل میارم نخ رو، قلاب رو وارد میکنم به این حالت و نخ رو میگیرم و بعد میام به این شکل میارم و یه تک زنجیر میزنم. شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه به اندازه 48. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا 48. خب من تا انتها بافتم. میام به اولین پایه به این شکل میگیرم و بس میزنم، یه تک زنجیره و نخم رو کات میکنم. حالا از هر کدوم از این گندمی ها ما با قسمت جلوش کار داریم، با قسمت جلوی این گندمی. پس من به این شکل نخ رو وارد میکنم و 3 تا زنجیره میزنم. میرم داخل بعدی. ببینید قسمت جلو رو میگیرم، یک بس میزنم، 1 2 3. میرم روی بعدی، 48 تا داشتیم، به همین شکل میبافم، بس میزنم، 1 2 3. دوباره ببینید میرم روی بعدی قسمت جلو، 1 2 3. از این گندمی قسمت جلو رو میگیرم، دوباره 1 2 3. میام قسمت جلو، به همین ترتیب تا انتها میبافم. خب ببینید من تا انتها بافتم. حالا باز نگاه کنید، ما قسمت جلو رو بافتیم دیگه. الان قسمت پشت این خطوط موند. از هر کدوم میام یه دونه میگیرم، فرقی نمیکنه کجا. این بار نخ سبز رو وارد میکنم به این شکل، یه تک زنجیره، میام اینجا یک پایه کوتاه میبافم. حالا 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میشمرم 1 2 خونه رها، میرم داخل بعدی و یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، دوباره 1 2 تا خونه رها میکنم، میام داخل خونه سوم و یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام 1 2 رها، میام داخل سومی و یک پایه کوتاه. به همین ترتیب ادامه میدم. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. میام 4 تا زنجیرم رو میزنم. الان 1 2 خونه رها، میام روی این پایه کوتاه یه بس میزنم، میام این داخل یه بس میزنم، یه تک زنجیره، همینجا دوباره یک پایه کوتاه، 1 2 3 4. این بار 5 تا زنجیره،
میرم این داخل و یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 میام این قسمت، یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 یک پایه کوتاه. مجدد 1 2 3 4 5 میام این قسمت، یک پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتها بافته میشه. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. میام اینجا 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. میام این قسمت بستم رو میزنم. برای رج بعد میام این داخل 5 زنجیره یه بست میزنم، یه تک زنجیره و همینجا یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. اولین زنجیره رها میام این داخل و به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام داخل بعدی و یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، یه خونه رها میرم داخل بعدی و یک بست میزنم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم و میام همین این داخل این یکی و یک پایه کوتاه. فضای بعدی. دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، یه زنجیره رها میرم داخل بعدی و به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام داخل خونه بعدی و یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام از اینجا به این شکل میگیرم، یک بست. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام این داخل و یک پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتها ادامه میدم. خب ببینید من تا انتها بافتم. میام این قسمت اینجا 3 تا زنجیرم رو میزنم، میام اینجا یک بست و یک تک زنجیره و این قسمت نخم رو کات میکنم. حالا میخوام گل رز رو ببافم. گل رز رو میایم از این قسمت پایین کار اینجاها میبافم. میام از اینجا نخ رو وارد میکنم و 16 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 تا 16 تا. خب من 16 تا زنجیره زدم. اولی رو رها میکنم، میام داخل بعدی 3 تا پایه کوتاه داخل زنجیره میزنم. 2 و 3. روی بعدی زنجیره میام 3 تا پایه متوسط میبافم. 2 و 3. روی بعدی میام 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. حالا روی بعدی ها 9 بار این کار رو انجام میدم. میام داخل این قسمت یک پایه بلند، 2 پایه بلند، یه تک زنجیره میزنم حالت پیکوت. میام اینجا یک بست میزنم و دوباره همینجا یک پایه بلند. این الان شد یه دونه. میرم روی بعدی دومی، دوباره 2 تا پایه بلند میبافم، یه تک زنجیره میام از اینجا به این شکل میگیرم، یک بست و حالا یک پایه بلند. این شد دومی. دوباره میرم داخل یک پایه بلند،
2 پایه بلند، یک زنجیره، دوباره میام اینجا پیکوت و دوباره 1 پایه بلند. ببینید الان 1 2 3 تا 5 تا دیگه این کار رو انجام میدم. 6 تا بشه 9 تا. خب ببینید من 9 تا به این شکل بافتم و خودش لول میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 و این آخری میشه 9 تا. حالا میام قرینه ابتدای کار، 3 تا زنجیره برام باقی مون. میام اینجا 1 2 و 3 تا پایه بلند روی بعدی، 3 تا پایه متوسط، 1 2 و 3 و روی بعدی 1 2 و 3 تا پایه کوتاه. ببینید این کامل خودش جمع میشه. نخم رو بکشم کامل بهتون نشون بدم. ببینید الان این گل رز من به این شکل درست شد. حالا میام از اینجا، ببینید میگیرم این قسمت، اینجا رو، این قسمت رو و حالا سمت دیگر رو به این شکل میگیرم. حالا از اینجا نخ میگیرم میارم بیرون و این قسمت رو یکی میکنم. ببینید کار به این شکل در اومد. حالا میام نخم رو میکشم و این قسمت گل رز تموم شد و میام قسمت ابتدایی و انتهاییش رو گره میزنم که کامل فیکس بشه. حالا شما میتونید از رنگ بندی های مختلف استفاده بکنید. ببینید چه خوشگل شد. یه دونه رو رها میکنم میام داخل بعدی. اگه خواستید دوباره بعدی رو باز بهتون نشون میدم. پس من یه مقداری تمیزکاری انجام بدم بریم روی بعدی. خب ببینید الان این انجام شد. یه دونه رو فاصله میدم میام داخل بعدی، دوباره به این شکل میگیرم و 16 تا زنجیره، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. اولین زنجیره رو رها میکنم میرم داخل بعدی و 1 2 3 تا پایه بعدی، 3 تا پایه متوسط، 2 و 3 و بعدی 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. خب بعد از زدن 3 تا پایه بلند میام دوباره 9 تا رو باید اجرا بکنم. میام 1 پایه، 2 پایه، یه تک زنجیره، دوباره میام اینجا، از اینجا میگیرم 1 بست میزنم و دوباره 1 پایه بلند. میرم روی بعدی، زنجیره بعدی، دوباره 1 2 یه زنجیره، دوباره میام اینجا 1 بست میزنم و دوباره 1 پایه بلند. میرم داخل بعدی باز به همین شکل، 1 2 یه تک زنجیره، میام به این شکل بست و دوباره 1 پایه بلند. به همین ترتیب ادامه میدم. خب ببینید بعد از اینکه 9 بار این کار رو انجام دادم
میام روی بعدی 3 تا پایه بلند میبافم، روی بعدی 3 تا پایه متوسط و روی بعدی 3 تا پایه کوتاه. 1 2 و 3. حالا میام به این شکل از هر کدوم از اینها عبورش میدم، دوباره میام از این سمت قرینه به این شکل و بعد میارم از هر کدوم عبورش میدم و میام اینجا 1 پایه کوتاه و کارم رو جمع میکنم به این شکل. به همین ترتیب دور تا دور دوباره یه دونه فاصله به همین شکل کار رو ادامه میدم و این گلای زیبا درست میشه.